Bonjour tout le monde et bienvenue à Learning with Khaled. J'espère que vous allez hyper bien. Si vous êtes prêts, n'oubliez pas votre cahier et votre stylo. Alors, on y va. سلام دوستان، خوش اومدید به کانال یوتیوب من. امیدوارم که خوب و سرحال باشید. اگه آماده اید بریم که درس امروز رو در مورد طریقه سوال پرسیدن در زبان فرانسوی است شروع کنیم. قبل از همه چیز در زبان فرانسوی ما به دو صورت میتونیم سوال بپرسیم. امروز در این درس ما در پارت 1 طریقه سوالی کردن نوع اولو یا همون کسیون فقمه رو جواب میدیم. به خاطر راحتی کار ما از اصطلاحات فرانسوی استفاده نمی کنیم، از همون اصطلاحات فارسیش استفاده میکنیم. نوع اول سوال پرسیدن سوالیه که میشه با بله و نه جواب داد. مثلا من از شما میپرسم تو خونه ای؟ میگی آره من خونم، یا میگی نه من خونه نیستم. به اینجور سوالا که با آره و نه جواب داده میشن میگیم کسیون فقمه. و سوالهایی که با بله و نه جواب داده نمیشن و برای جواب دادنش باید اطلاعات بیشتری بدیم کسیون اوور یا همون نوع دومه. مثلا من ازت میپرسم کجایی؟ تو دیگه نمیتونی با بله و نه جواب بدید، باید یه اطلاعات بیشتری بدی. در این قسمت پارت اول رو یاد میگیریم. بریم که شروع کنیم. به سه صورت ما میتونیم یه جمله رو سوالی بکنیم در زبان فرانسه. روش اول با استفاده از اسکو. اسکو. به تلفظش دقت کنید. ببینید این همش تلفظش اس میشه. این این هم سه اسکو. اسکو. با استفاده از اسکو ما میتونیم سوالی کنیم. حالا در ادامه با مثال و کاملا توضیح براتون میدم. بعدی با تغییر تون صدا. با تغییر تون صدامون میتونیم سوال بپرسیم در زبان فرانسه. ما همین در زبان فارسی داریم. مثلا میپرسیم تو گرسنه ای؟ تو خونه ای؟ با تغییر تون صدامون جمله‌مون سوالی میشه. در زبان فرانسه هم دقیقا همینطوره. به نظر من 70% مواقع از همین استفاده میشه تو صحبت‌های روزمره. و یکیش هم از طریق جابجایی فعل و فاعله. جای فعل و فاعل رو ما عوض میکنیم که سوالی بشه. در این روش بیشتر در نوشتن یا خیلی در شرایط فرمال استفاده میشه. مثلا اگه کسی بخواد خیلی لفظ قلم حرف بزنه از این روش استفاده میشه. زیاد کاربرد نداره، در نوشتن اکثرا کاربرد داره یا در جاهایی که خیلی خیلی فرمال باشه. خب بریم که مثال‌ها رو براتون بزنم که قشنگ یاد بگیریم. به این جمله بالا دقت کنین. توی فرانسه. تو فرانسوی هستید. توی فرانسه. این یه جمله معمولیه، نه سوالیه نه چیزی. خب الان به روش‌های مختلف ما میایم سوالیش میکنیم. اسکو به علاوه فاعل به علاوه فعل. خب ما میایم اسکو رو مینویسیم. این اسکو. فاعلمون چیه؟ تو. فعلمون هم Est-ce que tu es français? Est-ce que tu es français? این اسکو مثلا شما فکر کنید معنی خاصی نمیده، ولی تو فارسی از یه چیزی تو مایه های آیا. Est-ce que tu es français? آیا تو فرانسوی هستی؟ Est-ce que tu es français? این حالت اوله. ببینید وقتی اینجوری سوال میپرسیم جوابش با yes و no. اگه باشه میگه oui je suis français. Non, je ne suis pas français. و نوع دوم با جابجایی فعل و فاعل بود. فعل رو میاریم اول به اضافه فاعل به اضافه بقیه جمله. ما فعلمون بود. میاریم جلو. اینجا میگیم es-tu français؟ وقتی که فعل و فاعل جابجا شد یه علامت دش، همین علامت کوچیکی اینجا میبینید، باید ما بین فعل و فاعلمون بذاریم. اینو باید فراموش نکنید. Es-tu français? Oui, je suis français. Non, je ne suis pas français. به همین راحتی. یکیش با اسکو بود، یکیش با فعل و فاعل بود و آخری با تغییر تون صدامون.
مثلا tu es français؟ به همین راحتی. و به نظر من در 70% موارد فرانسوی ها از این روش استفاده میکنن برای سوال پرسیدن. یعنی شما از این روش استفاده کنید، به نظر من 70% موارد کارتون حله. خب مثالای بیشتر. Est-ce que tu aimes le français? Est-ce que tu aimes le français? آیا فرانسوی دوست داری؟ در روش بعدی aimes-tu le français? aimes-tu le français؟ و روش بعدی که با تغییر تون صدامون بود tu aimes le français؟ tu aimes le français؟ و اما یه نکته اینجا هست، اگر فعل ما با حروف صدادار تمام بشه و فاعلمون با حروف صدادار شروع بشه، به خاطر راحتی در تلفظ ما یه حرف ت اینجا میذاریم، بین فعل و فاعل میذاریم. نمیگیم aime il le français، میگیم aime-t-il le français. به تلفظ دقت کنید. aime-t-il le français؟ aime-t-il le français؟ مثال بعدی est-ce que tu es en France؟ est-ce que tu es en France؟ آیا تو در فرانسه ای؟ est-ce que tu es en France؟ vous parlez espagnol؟ vous parlez espagnol؟ vous parlez espagnol؟ و در مثال آخر parle-t-elle anglais؟ parle-t-elle anglais؟ parle-t-elle anglais؟ ببینید حروف آخر صدادار، حروف اول صدادار. parle-t-elle anglais؟ او انگلیسی حرف میزنه؟ خب دوستان درس امروز هم تمام شد. یادتون نره اگه در اینستا کلیپ ها رو نگاه میکنید، برای دیدن فیلم ها با کیفیت بهتر به کانال یوتیوب برید و اونجا میتونید کلیپ ها رو با کیفیت بهتر نگاه کنید. لایک و سابسکرایب و فالو یادتون نره. مرسی، ممنونم. تا درس بعد، بای.